طلای نو اگر قصد مسافرت در پاییز و زمستون به نقاط مختلف ایران رو دارید، با ما همراه باشید در طی سفر براتون بیشتر توضیح بدیم. ما هرچه مقداری خودمون رو با طبیعت الهی نزدیک بکنیم و پیوند ناگسستنی با این طبیعت الهی برقرار بکنیم، به همون مقدار در زندگی فردی و اجتماعیمون میتونیم مثمر ثمر باشیم و موفق باشیم. شاید این حرف الان بگم میگی این چی داره میگه، شعار داره میده، ولی با تمام گوشت و پوست و استخونم این مطلب رو درک کردم. تموم شد؟ خیلی تأثیر گذار. ما هر ضربه‌ای که میخوریم به خاطر اینه که از طبیعت الهی خیلی راحت، ساده و با بی‌اعتنایی کامل رد شدیم. شما سرما میخوری، دچار ویروس میشی، باکتری میشی، اولین کاری که میکنی دارو شیمیایی سری میگی میخوری، دیگه حوصله ندارم سرشو هم بیار. ولی چی میشه؟ به طبیعت میگه ای طبیعت الهی، تو برای سرماخوردگی من، آنفولانزای من، تو برای گریپ من چه درمان و دارویی داری؟ خودم رو به تو عرضه میکنم ای طبیعت، تو بگو من چه کنم. ما الان چی کار داریم میکنیم؟ انباشت زیادی از داروها تو یخچال و تو خونه هر کسی بری یک فریزر پر دارو میبینی، یه مشمای پر دارو میبینی. مشمای پر یعنی چی؟ یعنی من با طبیعت خدا فاصله گرفتم. ما نمیگیم سراغ پزشکی و طب مدرن و مقدسمون نرید، ما دست تمام پزشکان رو میبوسیم و کار ما هم دخالت در هیچ امور پزشکی نیست. ارتباط ما ارتباط اینه که دست شما رو بگیریم و ببریم با طبیعت الهی آشتی بدیم و پیوند ایجاد بکنیم. همینو بس. درود به مرامت، درود به عظمتت، درود به بزرگیت، به جسارتت، به شجاعت. بزرگترین آنتی باکتریال های گیاهی اولیش آویشنه. آویشن در تمام مناطق ایران آویشن وجود داره. از شمالی ترین نقطه ایران وجود داره تا جنوبی ترین نقطه ایران آویشن هست. دومیش هم پونه کوهیه. انواع و اقسام پونه و گروه پونه ها در طبیعت وجود داره. این پونه، این هم از شمالی ترین نقطه ایران تا جنوبی ترین نقطه ایران تو هر خونه پونه وجود داره. کدوم پونه است که از آویشن و پونه خالی باشه؟ همه مردم ایران پونه رو میشناسن، همه مردم دنیا آویشن رو میشناسن. هر کسی به زبان خاص خودش، هر کسی با بینش خودش با این گیاهان ارتباط برقرار میکنه. تو خونه تو هم بهتره که یخچالت، کابینتت از این گیاهان خالی نباشه. بابانی؟ تنت به ناز طبیبان نیازمند مباد، وجود نازکت آزرده گزن مباد. تنت به ناز طبیبان نیازمند مباد، وجود نازکت آزرده گزن مباد. احساس میکنم زدم شبکه 4. آره. میگم ما کار تهابت ول کنیم بریم همین توی خوانندگی چی؟ فکر کنم خیلی موفق تریم با این اوضاع احوالی که الان هست. گذشته فریبم داد. در ارتباط با آویشن صحبت میکردم. عزیزان جان، این دفعه دیدید سیاه شد و تاریک، ما به شب نخوریم، ما داخل تونلیم، تو فضای تونل دارم برای شما صحبت میکنم، اونم در ارتباط با آویشن. حالا آویشن داستانش چیه؟ من دوست داشتم، رفیق داشتم، مثل همین الانی که داریم ما هم مسافرت میکنیم و با ما شما همسفری، یه مسافرت چنینی به تهران داشتیم میرفتیم تو جاده هراز. یک دفعه دیدم تو شب ساعت 11-12 وسطای هراز رفیق من رو ویبرو افتاد، تب و لرز شدید. دیدم معاینه کردم، نبضشو گرفتم، دیدم که عفونت نداره ولی لرز شدید داره از سردی.
اللهم دمنوش صل علی بله محمد. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجه. گفتم الان چاره کارش دمنوش آویشنه. این دمنوش آویشن داشتیم آماده بهش دادم، 2 تا لیوان دادم، دیدم خوب شد. عباس رحمانی خدا پدر مادرتو بیامرزه، دمت گرم، خوب شدم. گفتم بابا چی بکنم، 2 تا لیوان آویشن، 2 تا لیوان آویشن بدادم، چیز خاصی ندادم که. دیدم خیلی خوشحال شد و اینا. الان تو سفر از این کارا و از این چیزا زیاد پیش میاد. قدیمیای ما، مادرای ما، مادر بزرگای ما تو مسافرت ها حواسشون جمع بود. تو مسافرت ها حواسشون جمع بود. آویشن و کاکوتی و پونه کوهی و 1000 تا از این گیاهان دیگه تو بخچه هاشون بود، کیفاشون بود. و متاسفانه اینا رو حالا قلیون 3-4 تا قلیون، حالا سیگار، تمام سیگار تو مسافرت هست، قلیون فراوون، تنباکو فراوون، از هر نوع طعم و مزه‌ای تنباکو میگیرن دارن. معتادا نمیگیرن، اینا همه دارن اینا ندارن. تنقلات فراوون، پفک و چیپس و اینا فراوون، انرژیزا فراوون. ولی دوست از این گیاه اینا میگه آقا اینه چیه، اینا اون بازیه، اینا خوب نیست، اینا به درد نمیخوره. داداش اینا رو کنار دستت داشته باش. یه موقع دیدی همین طبیعت جانتو نجات داد. خیلی هم عالی. طرف اومد پیشم گفت آقای رحمانی من 1401 کرونا گرفتم، با این کرونا من خوب شدم، ولی یک سرفه‌ای با من از همون موقع همراه شد. الان 3-4 سال این سرفه رو با خودم دارم از 1401، هنوزم ولم نکرد. تمام آنتی باکتریال رو استفاده کردم، تمام دکترها رو رفتم، تمام مراحل پزشکی رو انجام دادم، تمام عکس‌ها و سونو و فلان و فلان و فلان گرفتم، عکس از ریم گرفتم، ریم پاکه. پس این سرفه از کجا داره میاد؟ من بهش گفتم آقا من همین الان باید اورژانسی یک دارو بهت بگم خوب شی. این دارو از دل طبیعت برات میگم، نه دکترم نه پزشکم نه هیچ. یک آدمیه که به طبیعت خیلی علاقه دارم و با این درمان طبیعی کارتو راه میندازم. تموم شد رفت. گفت چیه پیشنهاده؟ گفتم تخم خشخاش. تخم خشخاش رحمانی اینجا داری؟ آره من اینجا دارم، همراه خودم آوردم. تخم خشخاش، تخم خشخاش تمام عطاریا اینو دارن، تمام عطاریا، تمام گیاهشناسای طب سنتی این تخم خشخاش رو میشناسن. این یکی از کمترین کاربردش اینه که سرفه‌های عفونی و سرفه‌های خلطی رو سر حتی بگم 10 دقیقه بیراه نگفتم بند میاره. یعنی مجازه؟ مجاز و معجزه، مجاز و معجزه. معجزه ای میکنه، تو میگه یا الله ای خدا این طبیعت که تو خلق کردی من باهاش نامعنوس بودم، باهاش قهر کردم ولی باهاش آشتی میکنم. این تازه یک معجزه ای که طبیعت بهت نشون داده. هزار از این اعجازها طبیعت داره ولی من و شما بیخبریم ازش. آقا تا حرف پشکل الاغ میزنیم هزار فوش و کامنت و زیرنویس و هرچی دهنشونو به ما میگن. بابا پشکل الاغ بزرگترین و قویترین آنتی باکتریال طبیعیه. دانکیسیلین تو غرب معروفه، ما چرا ازش فاصله گرفتیم؟ ماهایی که دانشگاه جندی شاپور داشتیم تو اهواز، ماهایی که یه روزی سوسمارخور بودن یه عده‌ای، ما دانشگاه داشتیم، ما چرا از داروهای گیاهی خودمون و گیاهان دارویی خودمون فاصله گرفتیم؟ ما از آویشن و دست من دیگه، از این آویشن و از این پونه کوهی در درمان عفونت‌ها و سردی بدن و در مسافرت‌ها استفاده بکنیم. یک قاشق غذاخوری از این پونه کوهی و یک قاشق غذاخوری از این آویشن توی فلاکس کوچیکی مثل این فلاکس که بهش میگن فلاکس مسافرتی میریزیم، 15 دقیقه صبر میکنیم، این دم میاد، یه لیوان الی 2 لیوان ازش میخوریم. الان مشکلش میشه دوباره یه بار دیگه بگید؟ تمام خانوم‌هایی که و آقایونی که مزاج سرد دارن، تمام خانوم‌هایی که بدن عفونی دارن، تمام خانوم‌ها و آقایونی که
ضعف بدن دارن و عفونت ها و باکتری ها خصوصا اونها رو دچار سرماخوردگی های زیاد و متعدد میکنه. اونها میتونن با این دمنوش زندگی بکنن، نه اینکه شب تا صبح بشینن این دمنوش رو بخورن، نه، روزی 1 الی 2 لیوان. مگر طرف زکام گرفته باشه، گریپ گرفته باشه، زکام یعنی چی؟ زکام یعنی آبریزش بینی. دو نوع آبریزش بینی داریم که نمیخوام الان واردمون بشم. زکام ساده یا زکامی که در اثر سرماخوردگی ایجاد میشه، یعنی برقا آبریزش. روشن کنم چون الان باز میخوام بریم داخل تونه. اللهم صل علی محمد و آل محمد عجل فرجم. آقا همه ما رو هی نور میبری ظلمت میاری، ما نور میبری ظلمت میاری. جاده هراز هم هیچی نداره، فقط تونل. جدی میفرمایی؟ اینایی که ما اینا رو از کجا ما در آوردیم؟ آجا کجا میبرن شما رو اینا رو میگی؟ داشتم میگفتم که قرار نیست که شما فقط همه چی رو بذاری کنار. اللهم صل علی محمد و آل محمد و حرف دیگه نزنی. نه بفهم. صلوات می‌فرستی دیگه حرف نزنی. نه دیگه، چون میگم برقا اومد باید صلوات بفرستی. چون دقیقه نیست که یه بار برق میاد میره. البته روایت هیچ وقت داره تابستون یادمون نمیره. حالا این آویشن و این کاکوتی یا این پونه کوهی قرار نیست همیشه مورد استفاده ما قرار بگیره. چه موقعی که سالمیم 1 لیوان روزی الی 2 لیوان، اون موقعی که مریض شدیم 3-4 لیوان میتونیم استفاده بکنیم. مریض فرق کنه در حالت سلامت. حالا این هم داریم صحبت میکنیم این دم اینه که شما اگه دچار آبریزش بینی شدی یا آبریزش بینیتون به خاطر تبه یا به خاطر عفونته، شما مجازید 3-4 تا لیوان از این در طول شبانه روز استفاده بکنید. البته اونایی که گرمن و گرماشون زیاده تو منطقه گرم خشک دارن زندگی میکنن، یه مقدار میتونن توش آب لیموی طبیعی بریزن. یا اونایی که مثل ما شمالیان آب لیمو کمه، آب نارنج هم میتونن حتی ازش استفاده بکنن، یا آب خوره هم میشه ازش استفاده کرد. حالا یه ترشی بره که چی بشه که گرما و حرارت و حدتش رو بیاره پایین، یه توازن ایجاد بکنه، یه تعادل ایجاد بکنه، طرف میخوره از جای دیگهش نزنه بیرون، مشکلی دیگه ایجاد نکنه، خارش نگیره، سوزش نگیره. بعد خدمتتون عرض شود که جوش نزنه بدنش، جوشای التهابی ایجاد نشه تو بدنش. واقعا حقیقتا جاتون خالی، خیلی عالی شد. دلتون نخواد یک دمنوش فوق‌العاده من فکر نکنم تو خونم چنین دمنوش بتونستین درست بکنیم. خیلی دمنوش عالی. ولی حالا انرژیزا خیلی بهتر. جا رنگ انرژیزا رو داره. دلت میاد به این نگی انرژیزا، به اون بگی انرژیزا، اونی که انسداد عروق میاره. تمام پزشکان محترمون دارن میگن گرفتگی قلب میاره، ضعف قلب میاره، ضعف انرژی به آدم میاره. این کجا انرژی به آدم میده؟ جا انرژی به آدم میده. ببخشید یادتون نیست حسین آقا تو مسافرت قبلیمون تو تهران رو ویبره رفته بود، 2 تا از اینا خورده بود که تازه داشتم میگفتم خوب شده بود، انرژی نداشت. اون حتما روی سایلنت نذاشت. رو سایلنت هم رفته بود، دیده بودی. عالیه. الان شما انرژی گرفتی؟ آره عالی. الان خلاصه تا آخر سفر باهاتون. الان خلاصه فوایدی که این دمنوش داره چیه؟ درمان کل سردی ها که موضوع بحث ماست. موضوعات دیگر رو بعداً صحبت میکنیم. موضوع بحث ماست. نه خود این دمنوش الان چه تأثیری داره روی بدن آدم؟ فوایدش میشه مثلا بله، عفونت ها رو دفع میکنه، رفع میکنه، از بین میبره، آنتی باکتریال ضد عفونی میکنه بدن رو متابولیسم بدن رو به گرمی میبره. بدن رو بله، متابولیسم یعنی سوخت و ساز بدن رو به گرمی میبره، بدن رو قلیایی میکنه، از حالت اسیدی نجات میده. هرچی بدن ما سمت قلیایی شدن بره، بدن میتونه یه موقعیت خیلی بهتری داشته باشه، از خیلی از بیماری‌های سرد عبور بکنه، حتی کانسر یا زبون املال، همون سرطان.
یعنی درمان سرطان؟ درمان سرطان نه، پیشگیری از سرطان هم میتونه آویشن و دمنوش پونه کوهی داشته باشه. مقالات علمیش هم موجوده که این حالت پیشگیری هم کلینیکال و لابراتواری اومدن اثبات کردن طی مقالات و پیپرها.